توی این ویدیو قراره در مورد یه بازی مستقل به اسم Bright Lights of Svetlov صحبت کنم. من علی نبابا هستم. اگه تا الان چنل رو سابسکرایب نکردید لطفاً ساب کنید و یادتون نره ویدیو رو لایک کنید و برام کامنت بذارید. یه تشکرم بکنم از سازنده بازی ولادیمیر چولوکیون، اگه اسمشون رو اشتباه نگم، که این بازی رو در اختیار من قرار دادن برای بررسی. داستان بازی درباره یه خانواده، پدر، مادر و دخترشون تو دهه 1980 میلادی تو شورویه. وقتی بازی برایت لایت آف اسوتلاو رو شروع کردم خیلی سریع درگیر اون فضای سبک زمان شوروی شدم. سبک خونه ها، وسایل خونه، حتی محیط اطراف که همگی خیلی زیبا ساخته شدن. اما بازی یکم عجیب بود و هرچی بیشتر پیش میرفتی عجیب‌تر میشد. انگار که سازنده بازی داستان کوتاه داشته اما نمیتونسته جایی چاپش کنه. در نتیجه تصمیم گرفته یه بازی بسازه که شما با انجام دادن یه سری کارهای بی‌ربط و در نهایت خوندن نامه‌ها و غیره داستان بازی رو متوجه بشید. تو کل زمان بازی شما تو نقش یکی از اعضای خانواده یا بعضی اوقات یه سربازی که بعداً داره داستان این خانواده رو از طریق خاطراتشون متوجه میشه. اما نکته عجیب همینجاست. شما تو نقش هر کدوم از افراد هیچ کار خاصی نمی‌کنید. فقط به کارهای معمول خونه میرسید. ظرف میشورید، دیوار خونه رو رنگ می‌کنید، سیگار می‌کشید، تمیزکاری میکنید و کلی کار عادی و کژوال روزمره دیگه. شاید اینا تو بازی مثل ریپیر هاوس یا سیمز قشنگ باشه، اما تو بازی که قراره برای شما داستانی رو روایت کنه باید داستان کمی بیشتر تمرکز اصلی بازی باشه. البته شاید بشه گفت برعکس بوده و سازنده بازی میخواسته یه بازی کژوال و واکینگ سیمولیتور بسازه و فقط وسطش یه داستانی هم روایت کرده که زمان کم حدود 1 ساعته بازی رو توجیه کنه. چون هیچ جوره نمیشه گفت تمرکز بازی روی داستان بوده، چون فونت همه نامه‌ها یه خط دستخط مانندیه و توی بازی هم هیچ گزینه اکسسیبیلیتی قرار داده نشده که مثلا چون یه گزینه رو بزنید فونت‌ها رو حالت کامپیوتری طور کنه، یه فونت روونی باشه بتونن همه بخوننش راحت. با توجه به پایانی که بازی داشت و واقعا هم شوکه کننده و جالب بود، میتونم بگم سازنده داستان بازی رو کاملا حیف کرده. از این داستان دارک میتونست یه بازی کاملا متفاوت و خیلی خفن‌تر ساخته بشه. علاوه بر این بازی هیچ تنظیماتی نداره، با اینکه من بازی رو ایکس باکس بازی کردم و برایت لایت آف اسوتلاو از اسپیشال آدیو یا همون صدای سه‌بعدی یا صدای فضایی پشتیبانی میکنه، اما باگای متعددش تو این بخش باعث شد که واقعا نخوام بازی رو با هدفون بازی کنم و هدفون رو قطع کردم کلا. افت فریم و لگ زدن‌های زیاد تصویر، حتی صدای بازی، اون تجربه آرومی که بازی میخواد به شما القا کنه رو کاملا خراب میکنه. بازی اصلا برای کنسول و کنترلر بهینه نشده و برای انتخاب کردن آبجکت‌های مختلف ممکنه مشکل بخورید. مثلا برای باز کردن شیر آب من یه مدتی درگیر بودم چون دقت کنترلر مثل موس نیست، باید دقیقاً پوینتر رو می‌ذاشتم روی اون شیر آب و انتخابش می‌کردم که باز بشه. در نتیجه حتی باز کردن شیر آب یا برداشتن یک کلید هم تو این بازی کار سختیه. در کل اگه بازی این مشکلات رو که مشکلات کوچیکی هم هستن اما تو تجربه بازی تاثیر خیلی بدی دارن و برطرف کنه، میتونه بازی بهتری باشه و ارزش بازی رو داشته باشه، اونم فقط به خاطر داستان و پایان داستانه. در بهترین حالت میتونم بگم این بازی یه صفحه ویکی‌پدیا از تاریخ میتونست باشه و برامون جالبتر باشه تا بازی پر از باگ.